ما که بودیم اهل پرده نشین، عالمی چون رکاب و ما چون نگین. ما که بودیم انفطار سما، ما که بودیم افتخار زمین. در کمال وقار و حریت با اسارت شدیم خاک نشین. بابا ای به افلاک رفته از سر نی، ای به خاک افتاده از سر زین. آره دیگر بتاب ای مهتاب از سر نیزه، حال عمه ببین. بعد تو ای تمام دلخوشیم، خنده هایم همان و گریه همین. گوشوارم فتاد با سیلی، گوشواره افتاد، گوش سبک شد، اما گوشوارم فتاد با سیلی. گوشها هم سبک شد هم سنگین. گوشوارم فتاد با سیلی، گوشها هم سبک شد هم سنگین. بابا گله‌ای دارد این گل بیتاب، من که آب و گلم به توست عجیب. با سر خود به هر کجا رفتی، هدف سنگ آن و نیزه این. بارش سنگ در محل یهود، خورد بر لعل و گونه ها جبین. بابا یه خود عاطفی برات بخونم. امشبی را بیا به منزل ما، قدمت روی چشم ای شهدی. بزم ما خاکی است، خاکی باش. بابا بزم ما خاکی است، خاکی باش. روی دامان خاکی هم بنشین. همه امید بچه ها عمه، نشد از ما دمی جدا عمه. همه امید بچه ها عمه، نشد از ما دمی جدا عمه. تا عمو در کنار القمه ماند، شد اول فضل خیمه ها عمه. پدرم روی خاک و میوه شب، از پی بچه ها دوتا عمه. هر طرف ناله در بیابان بود، شد همه دشت یک صدا. کدومو پیدا کنم؟ هر طرف ناله در بیابان بود، شد همه دشت یک صدا. عمه عمه. همه بچه ها خوابیدن، از خستگی افتادن. عمه بلند شد رفت. عمه از خیمه گفتم عمه نرو. کجا عمه؟ عمه از خیمه تا به مقتل رفت. گفتم عمه نرو. کجا عمه؟
شبی از ناقه تا که افتادم ناله کردم بیا بیا عمه. ماندم بانویی که آن شب بود مادرم فاطمه است یا عمه. ماندم بانویی که آن شب بود مادرم فاطمه است یا عمه. هر کجا تازیانه بالا رفت زودتر گشت جان فدا. شهر تا ازدحام شد طفلی، شهر تا ازدحام شد طفلی داد زد زیر دست و پا عمه. کاش عمو بود، کاش عمو بود تا که در نورش بکشد پای ما. تا نبینیم گریه همراه من جدا گریه و جدا هم. دیشبی را دلم به دریا زد، شکوه آغاز کرد با عمه که مگر نیست احترام یتیم آقای مصحف خدا. پس چرا اهل شام مسخره کرد گریه های یتیم را؟ عمه جان سایت مستدام بر سر من ای علمدار کربلا. راستی مرگ خود طلب کردی من بمیرم شما چرا عمه؟